یه لحظه بایستا، چون این ویدیو اصلا تصادفی نیست. 4 تا حقیقت راجع به داستان پشت پرده قبل از سئول جیمین عضو BTS که نمیتونی از دستشون بدی. تا حالا شده وارد یه جمعی بشی که فکر کنی که تو از همه عقب‌تری؟ نه اینکه چون تو ضعیفی، چون فکر میکنی که بقیه از تو بهترن. هرچی بیشتر تلاش میکنی این حس بیشتر ولت نمیکنه. از این که جیمین عضو BTS بشه یه جنگ داشت، جنگی که هیچ کس نمیدید. آرمی هستی که دنبال داستان پشت پرده قبل از سئول جیمین عضو BTS میگردی، این ویدیو برای تو. اگرم غیر آرمی هستی که همچین شرایطی داری، بازم این ویدیو برای تو. پس از دستش نده. Hello Lunorize, this is Lunova. Lunova speak your language. پس یادت نره که پیداش کنی. منتظر باش تا حقیقت آخر ویدیو بهت بگم. پس تا آخر همراه ما بمون و سابسکرایب کردنم یادت نره. تو که نمیخوای داستان پشت پرده قبل از سئول اعضای BTS رو از دست بدی. You know؟ پس سابسکرایب کردن یادت نره. بیشتر آدما وقتی اسم جیمین رو میشنون یاد اجراهای فوق‌العاده، محبوبیت، اعتماد به نفس و استیج میافتن. اما داستان قبل از سئول جیمین دقیقاً برعکس این تصویریه که ما میبینیم. چون بزرگترین مشکل جیمین استعداد کم نبود، بلکه این بود که همیشه فکر میکرد کافی نباشه. این بود که هیچ وقت فکر نمیکرد کافی باشه. همین فکر نزدیک بود که همه چی رو ازش بگیره. حقیقت اول، وقتی استعداد کافی نیست. یه اشتباه عجیب وجود داره، این که بیشتر آدما فکر میکنن کسایی که استعداد دارن اعتماد به نفس بالایی هم دارن، اما خیلی وقتا دقیقاً برعکس اینه. چون شما هرچی توانایی بیشتری داشته باشی، انتظارت هم از خودت میره بالاتر و هرچی انتظارت از خودت بره بالاتر، رضایت گرفتن نسبت به خودت کمتر میشه. یعنی اون رضایتی که نسبت به خودت پیدا میکنی، گرفتنش خیلی سخت‌تر میشه. جیمی سالها روی رقص کار کرده بود، پس مسئله رقص و استعداد نبود، بلکه اون یه نسخه خیلی کامل از خودش توی ذهنش ساخته بود که مدام خودش رو مقایسه میکرد و اون نسخه کامل از خودش توی ذهنش نسخه بود که هنوز بهش نرسیده بود. بعضی آدم‌ها از شکست نمیترسن، بلکه از اون کافی نبودن است که میترسن. شاید تو هم این حس رو بشناسی. وقتی که همه میگن کارت خوبه، ولی تو فقط ایراداتتو میبینی. همه پیشرفتتو میبینن جز خودت. اگه تو هم همچین حسی داری و داشتی، توی کامنت ها بهم بگو. حقیقت دوم، وقتی وارد اتاقی میشی که همه از تو بهترن. جیمین وارد یه محیطی شد. اونجا تقریبا همه استعداد داشتن و اینجاست که داستان سخت میشه. چون تا وقتی که تو بهترین آدم اتاقی، اعتماد به نفست بالاست. اما وقتی وارد اتاقی میشی که اونجا همه خوبن، داستان سخت میشه. چون مدام باید تحمل این که یکی از تو بهتر باشه، تحمل هی مقایسه کردن خودت با بقیه. اینجا دیگه مسئله استعداد نیست، مسئله تحمل شک کردن به خودت، تحمل مقایسه کردن خودت با بقیه، تحمل اونجایی که هی فکر میکنی که به اندازه بقیه خوب نیستی و هی خودت با بقیه مقایسه میکنی. رقابت واقعی بین تو و آدمای بیرون نیست، بلکه بین تو و صدایی که توی سرت زندگی میکنه. بزرگترین رقیب زندگی کسی نیست که از تو بهتره، بلکه اون صدایی که هی توی ذهنت میگه که تو کافی نیستی، تو از بقیه بهتر نیستی. اما یه تفاوت مهم وجود داشت که همین باعث شد که مسیر جیمین عوض شه
و این خیلی مهمه.